توی این قسمت توی روز ششم سفرمون می‌خوایم بعد از خوردن یه صبحونه خوشمزه توی آیکون هتل استانبول بریم به سمت یه موزه بی‌نظیر انگلیسی، البته شعبه استانبولش، یعنی موزه مادام توسو. بعد از اون هم به وسیله یه قطار قدیمی یعنی خط تونل که سال 1875 ساخته شده میریم به سمت مسجد آیا صوفیه. بعد از خوردن ناهار توی یه رستوران سنتی از آب انبار باسیلیکا بازدید می‌کنیم و در آخر هم برای یکم خرید و شام یه چرخی تو پاساژ جواهر میزنیم. توی روز هفتم و روز آخر سفرمون بعد از یکم پیاده‌روی تو خیابون استقلال و یکم خرید بازدیدی داریم از کلیسای سنت آنتونی پادوا. در آخر هم با یه تاکسی ویژه میریم به سمت فرودگاه استانبول تا بعد از چند ساعت چرخیدن توی این فرودگاه و فری شاپ و فروشگاه‌ها و رستوراناش برگردیم به سمت ایران. پس خوش اومدیم به برنامه وقت سفر، قسمت آخر از سفر ما به استانبول. سلام، خوش اومدیم به این قسمت برنامه وقت سفر، قسمت آخر سفر ما به استانبول. و امروز ما یکم دیرتر بیدار شده بودیم، برای همین با خیال راحت مثل روزهای قبلی رفتیم پایین صبحونمون رو خوردیم و توی استانبول راه‌های زیادی از پس جابجایی. یکی از این راه‌ها الان چون ماشین هتل برای ملو تاکسی رفته بود بی تاکسیه. اپلیکیشن بی تاکسی وقتی شما اینترنت داشته باشید یا سیم کارت یا وای فای اصلا میتونید ثبت نامش از همون ایران انجام بدین، مثل ثبت نام توی اپلیکیشن مثل اسنپ تاکسیه. کار کردن باهاتون خیلی راحته، این تقریبا مثل همون اپلیکیشن است. جایی که شما هستید رو به عنوان لوکیشن مبدا میشناسه و لوکیشن مقصدتون انتخاب میکنید. الان تاکسی من 900 متری تقریبا مونده تا برسه. وقتی شما با اپلیکیشن تاکسی رو میگیرید خب بهتره، بخاطر که دیگه مطمئنی که 100% از تاکسیمت استفاده میکنه. ولی در هر صورت حتی این به حساب محلی که میخوام برید خیلی نزدیکم باشه کمتر از 40 لیر نباید روش حساب کنید، یعنی کفش از 40 لیر شروع میشه. یک چیزی که هست اینه که اینجا مبلغ حقوقی مینویسه، مثلا الان برای مسیح که من میخوام برم نوشته بین 47 لیر تا 67 لیر نسبت به حال ترافیکی ممکنه تو راه وجود داشته باشه، ممکنه که هزینه برداشته. ما اومد دیدیم همونطور که میبینید امروز یه نم بارونی هم زده بود و برنامه ما واسه امروز این بود: موزه مادام توسا. این منظره ما چند روز پیش وقتی داشتیم از خیابون استقلال میگذشتیم دیده بودیم و امروز فرصت خوبی بود تا یه بخشی از روزمون رو بذاریم و یه بازدید کاملی از این موزه داشته باشیم. بعد از اینکه چند تا مجسمه رو تو ورودی موزه میدیدیم با آسانسور میرفتیم پایین و به باجه بلیط فروشی میرسیدیم. هزینه بلیط به ازای هر نفر برای دیدن این موزه 450 لیر بود که جمعاً ما به ازای 2 نفر 900 لیر پرداخت کردیم. از اینجا به بعد فقط تندیس‌های بی‌نظیری بود که شما میتونستین از اونها بازدید کنید. حتی چیزی که برای من جالب بود این بود که شما میتونستین به تندیس‌ها نزدیک بشین، البته نه جوری که بهشون بخواید دیگه آسیب برسونید، ولی در کل زیاد این شکلی نبود که بخوام بگم مثلا مأموری وایستاده و جلوی شما رو میگیرن، حتی اگه بخواید نزدیک بشین با این تندیس‌ها عکس بگیرید. Sevgi hak etmeyi, vefa unutmamayı, dostluk sadık kalmayı bilenler için. You whip up my appetite, don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. و البته که بعضی از این تندیس‌ها چیزای جانبی داشت که میتونستین با اونا خودتون شبیه اون تندیس یا فضای اونجا بکنید و به هر حال عکس جالب‌تری بگیرید. یا اینه که هیچی نیست که بهت پای داشته باشه، یعنی تو مثلا با هر کدوم از این البته خدا آدم با فرهنگ داشته باشه دیگه دست نزده به اینا، ولی مثلا کسی بیاد بگه که آقا چرا مثلا
داری اینجوری عکس بگیری، هیچ کی نیست کاری داشته باشه، راحت خودت هم داری عکس بگیری، فیلم میگیری. عدد دو تا کلاه هم گذاشتن اینجا برای تو میتونی مثلا اینجا بشینی کنار موزار موها هم بذاری و عکس بگیری. و در واقع اگه بخوام بهتون بگم، مادام توسو اسم موزه مشهوریه تو مرکز شهر لندن. موزه مهمی که تو شهرهایی مثل آمستردام، برلین، وین، پراگ، لاس وگاس، نیویورک، هنگ کنگ، شانگهای، توکیو، سیدنی، سنگاپور و واشنگتن و البته استانبول شعبه داره. موزه‌ای پر از تندیس‌های افراد مشهور که انقدر شبیه واقعیتن سخته بشه باور کرد اینا همشون تندیسایین که فقط از موم ساخته شدن. اولین شعبه این موزه سال 1835 توی لندن افتتاح شد. خود مادام توسو به همراه پسراش تا زمان مرگش سن 89 سالگی، یعنی 250 سال پیش، نمایشگاه تندیس‌های مومی رو اداره می‌کردن. تو این قسمت بخشی از کارگاه مجسمه سازی مادام توسو قرار گرفته بود تا بدونی روند کار مجسمه سازی چه شکلیه. لابلای این همه تندیسای بی‌نظیر از آدمای معروف، بازیگرا، دانشمندا و افراد مشهور دیگه، بعیده که کسی توجهش جلب بشه به یه تندیس مومی از یه زن سالخورده که یه گوشه موزه قرار گرفته. آخرین تندیسی که مادام توسو قبل از مرگش تموم کرد، پورتری از خودش بود. Some kind of butterfly, baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. رونالدوش خوبه خب؟ ولی مثلش طفله خیلی بدبخته. آخر میرسیم. کلا تجربه جالبیه، یعنی حالا شما اگه نگاه کنید نسبت به قیمتش ببینید که به نظر من کلی عکس میتونید بگیرید، کلی از هر گوشش استفاده کرده. حالا یا مجسمه هستید راحت میتونید خیلی جا مثلا میگم فاصله باید نمیدونم نزدیک مجسمه ها نشید و تو مثلا بیرون خودتون خیلی دارید، ولی اینجا نه هیچ مشکلی نداره. حتی خودشون مسئولیت دارن که اگه خواستن عکس دو نفره مطمئن بگیرن. سعی کردن که خیلی از جاها هم حتی این تعاملی باشه مجسمه، یعنی مثلا وقتی شما بگیرید صدای پخش میشه، ویدیوی پخش میشه،
یا مثلا یه وادی شروع میشه به وزیدن اگه تو هواپیما هستی. در کل تجربه جالب. اینجا اینجوری بود که اولی که ما اومدیم خیلی خلوت بود، ولی هر چی جلوتر میرفت تعداد بازیکن‌ها بیشتر میشد و انقدر این مجسمه‌ها طبیعی بودن که اگر چند ثانیه ثابت وای میستادی واقعا بعضی از بازیکن‌ها فکر می‌کردن که تو مجسمه‌ای. نمونه‌ش هم این پسر تفلک که تا مرز سکته رفت. کم کم خیلی داشت شلوغ میشد و ما تصمیم گرفتیم از بخش موزه خارج بشیم و بریم به بخش فروشگاهی مجموعه. اینجا هر چی که وجود داشت مربوط بود به خود موزه مادام توسو و اکثرا هم چیزایی بود که خب به سینما و دنیای سوپر استار مربوط بود. منم تصمیم گرفتم یه چند چیز کوچیک برای میز کار خودم به عنوان یادگاری بردارم. بعد از چند ساعت گردش توی موزه مادام توسو بالاخره از این موزه اومدیم بیرون. موزه که من حتما بهتون پیشنهاد میکنم ازش بازدید داشته باشین، چون واقعا نسبت به بهایی که برای بلیت میپردازین میارزه. و این مجسمه‌ای که من توی ویدیو نشون دادم بهتون همه مجسمه‌های موزه نیست، یعنی خیلی‌هاشو فیلم نگرفتم، خیلی‌هاشو عکس گرفتم. به هر حال ما پیاده اومدیم به سمت میدون تکسیم، چون من اونجا می‌خواستم به وسیله کارت بانک ایرانی خودم از یک دفتری که برای ایرانی‌ها بود و همون نزدیک میدون تکسیم بود کارت بکشم و به جاش لیر بگیرم. روشی که من اصلا به شما پیشنهاد نمی‌کنم و منم چون روز آخر بود و فکر می‌کردم شاید پول کم بیارم این کارو انجام دادم، چون من اومدنی ارز مسافرتی هم نگرفته بودم و دلار زیادی به خودم نیاورده بودم. از اینکه کارم تموم شد رفتیم به سمت ایستگاه مترو تکسیم و با کمک نرسان مترو استانبول که توی قسمت قبلی بهتون معرفی کردم رفتیم به ایستگاهی که آخره خیابون استقلال بود که اونجا نزدیک بود به یه ایستگاه مترو خیلی قدیمی، یعنی ایستگاه تونل. ایستگاه مترو تونل یه چیز جالبیه، یه خط مترو با 2 تا ایستگاه بین 2 تا منطقه بیوغلو و قره‌کوی. خطی که سال 1875 ساخته شده و طولش 573 متره. نشستن توی این قطار قدیمی واقعا جالب بود. خط مترویی که از 2 تا کابین ساخته شده بود که این 2 تا کابین از 2 طرف 2 تا ایستگاه با کابل کشیده می‌شدن و انگار جابجا می‌شدن و هی این حرکت تکرار می‌شد و مسافرها جابجا می‌شدن. بعد از بیرون اومدن از ایستگاه تونل به وسیله گوگل مپ و نقشه‌ای که من دانلود کرده بودم از قبل از شهر استانبول یه مسیری رو مشخص کردم که یه جایی رو پیاده بریم، یه جایی رو با اتوبوسی بریم، یه جایی رو با مترو زمینی بریم و طی این پیاده روی و گشت و گذارها یه ذره جاهای مختلف شهر رو ببینیم و با اون فضای شهری، این چیزی که من خیلی دوست دارم که مثل یه شهروند بتونم توی اون فضاهای شهری که هم آدم راه میرن راه برم. در نهایت بعد از این پیاده روی رسیدیم به مسجد ایاصوفیه. وقتی میرسیم به ورودی مسجد ایاصوفیه خب یه صفی برای توریستا وجود داره و در کنار شما یه صفی رو میتونید ببینید که برای نمازگزاراست و اونو بدون صف میتونن برن داخل. بعد از اینکه ساعت نماز تمام میشه گردشگرا میتونن وارد شن و از این مسجد بازدید کنن و دیگه چیزی به اسم بلیت ورودی هم وجود نداره. ایاصوفیه اینجا بنای عجیبیه، جایی که به عنوان کلیسای جامع مسیحی ارتدوکس، کلیسای جامع کاتولیک رومی، مسجد عثمانی و حتی موزه استفاده شده. یه شاهکار معماری بیزانسی، یادگار امپراتوری روم شرقی، جایی که سال 532 میلادی به دستور تئودورا همسر امپراتور ساخته شد. این هم مسجد ایاصوفیه.
این بنا با کار 10,000 کارگر در طول 5 سال تحت نظر 100 استاد تکمیل شد و بالاخره سال 537 میلادی افتتاح شد. اولش اسمش رو گذاشتن کلیسای بزرگ. بعد از فتح استانبول سلطان محمد فاتح دستور داد کلیسای هیا صوفیه رو به مسجد تبدیل کنن. آیاتی از قرآن همینطور لوحه‌هایی دور تا دور سقف هیا صوفیه نصب شد که توی اونها نام الله، محمد، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، حسن و حسین نوشته شده بود. بعد از اعلام جمهوریت و به قدرت رسیدن آتاتورک، هیا صوفیه به موزه تبدیل شد و تا همین سال 2020 هم روال همین بود، اینجا موزه بود. ولی از سال 2020 با موافقت اردوغان هیا صوفیه دوباره مسجد شد و بعد از 86 سال دوباره محل نماز جماعت شد. مقصد بعدی ما آب انبار باسیلیکا بود، ولی خب دیگه چون تایم نهار شده بود و ما هم کم کم گشنمون شده بود، یه بوتیک هتل خیلی بامزه‌ای رو تو مسیر دیدیم و نهار اونجا خوردیم که پاستا و یه حالا کباب سنتی ترکی که گرفتیم اینجا، همونطور که می‌بینید هزینه شد 700 لیر. این نهار رو بخوریم بریم به سمت آب انبار استانبول. بعد از خوردن نهار بالاخره رسیدیم به آب انبار باسیلیکا، آب انباری که تو منطقه تاریخی استانبول یعنی محله سلطان احمد قرار گرفته. وقتی وارد این مجموعه میشین اول از گیت رد میشین و بعدم به بخشی که برای خرید بلیط هستش و معلومه که گیت هایی هست برای خود دولت ترکیه قرار گرفته. اونجا میرسین که به ازای هر نفر 300 لیر باید برای بلیط پرداخت کنید که تقریبا میشه گفت یه ذره نسبت به حال جای دیدنی که خب خیلی شاید سرگرمی بیشتری داره عدد بالایی حساب میشه. بعد از رد شدن از گیت و بعد از اینکه از پله‌های بسیار زیادی باید بریم پایین، میرسیم به آب انبار تاریخی باسیلیکا. آب انباری که حدود 1500 سال پیش با به کار گرفتن هزاران اسیر جنگی در زمان پادشاهی امپراتوری بیزانسی ساخته شده. جایی که حدود 9800 متر مساحت داره، 336 تا ستون مرمری توش قرار گرفته و با داشتن این سرستون‌های عجیب و جالب روزانه میزبان هزاران بازدیدکننده از جای مختلف دنیاست. یکی از جذابیت‌های این آب انبار قرار گرفتن 2 سر مدوسا توی این آب انباره که اعتقاد اون زمان این بوده که قرار گرفتن اینها توی اینجا باعث میشه ارواح شیطانی از این آب انبار دور بشن. بعد از گذراندن 20 دقیقه توی این آب انبار از اون داشتیم دیگه خارج می‌شدیم. چیزی که در موردش وجود داره اینه که از یه طرف میتونم بهتون پیشنهاد کنم که شاید خیلی هم با نیومدن به اینجا چیزی رو از دست نمیدین، یعنی نسبت به حالا هزینه‌ای که بابت بلیط باید پرداخت کنید به دولت ترکیه چیز زیادی رو از دست نمیدین، ولی خب از طرفی هم یه چیز خاصیه دیگه، یعنی شما تا اینجا اومدین و این رو نبینید اون هم باز یه جورایی شاید 50-50 بتونم بگم که براتون جالب باشه اینجا بیاین یا نه. بعد از اینکه چند تا جای فرهنگی رو رفتیم ازش بازدید داشتیم، به وسیله وسایل نقلیه می‌خواستیم برگردیم به خیابان استقلال. پس با قطار شهری رفتیم تا ایستگاه تونل و باز دوباره با همون قطار تاریخی ایستگاه تونل برگشتیم به خیابان استقلال. بعد از یه ذره چرخیدن توی شهر رو توی مترو رسیدیم به پاساژ جواهر و تا قبل از اینکه تایم شام بخواد برسه گفتیم یه ذره توی این فروشگاه یعنی فروشگاه میگروس یه ذره بچرخیم و خرید کنیم، یا هایپر مارکت مثل هایپر مارکتایی که توی ایران هستش. قیمت یه سری از خریدای ریز اینجا رو براتون می‌نویسم که یه ذره به حالا قیمت‌ها آشنا باشیم. ولی دو تا چیزی که به نظر من حتما از ترکیه باید خرید و برای خودش آدم ثابت ببره، یکی خرما و دومی پنیرای خوشمزه ترکیه است. آخر گفتیم یه بستنی و یا میوه طبیعی بگیریم اینجا، چون دیگه ساعت‌های آخر کار پاساژ بود و پاساژ جوان اینجوری که رأس ساعت که کار تموم میشه یا همه فروشگاه میبندن و همه به سمت در خروج راهنمایی میشن. خب اینم از جواهرگردی امشب دیگه وقت اومدن باز من تکسور زدم کلا تشکر.
وقتی که دیگه مثلا شلوغ شد ساعت 10 تقریبا واسه جواهر دیگه جمع میشه، یعنی همه مغازه‌ها یهو غذا می‌بندن. شک خب همه مردم یهو با هم می‌ریزن بیرون، تاکسی اصلا جواب نمیده. یعنی هم چند باری که من اومدم امتحان کنم جواب نمیده. حالا یه راه داریم، یا شما بیاین ایستگاه مترو هر جایی که می‌خواید بریم، یا تاکسی بیاین دم در. تقریبا دیگه اینجا هیچکی با تاکسیمت کار نمی‌کنه چون مسافر زیاده. طی کنید باهاشون دیگه. من الان پایین یکی بریم گفت مثلا 150 تا، البته مسیر زیادی هم تقریبا 10 دقیقه است هتل ما، ولی یکی گفت 150 تا. من ما تاکسی که الان هستن گفتن که 100 تا. تو هم طی کردیم میریم سمت مرحبا، صبح شما بخیر. بالاخره به روز هفتم، روز آخر سفرمون تو استانبول رسیدیم. بعد از خوردن صبحونه چون پروازم ساعت 9:30 شبه دیگه الان میریم اونجا چمدون‌ها رو جمع کنیم. هماهنگی کردم یه جایی رو دارن که اینجا برای ما چمدون‌ها رو نگه دارن. بریم ما از این چند ساعت آخری استفاده کنیم، بعدم بریم سمت نکته‌ای که همیشه تو روز آخر اتفاق میفته، یکی غم غربتی که اون روز آخر که میخوای برگردی تو رو میگیره. مورد دومش هم صبحونه‌های خوشمزه‌ای که همیشه تو هتل‌ها وجود داره. آدم صبح به عشق اون بیدار میشه میره پایین که یه روز پر از تفریح و گردش داشته باشه، ولی میدونی که دیگه روز آخر همین داره تموم میشه. بعد از اینکه اتاق تحویل دادیم و چمدونا رو تحویل دادیم، یعنی به امانت گذاشتیم پیش بچه‌های هتل، با ماشینی که ترانسفر هتل هستش اومدیم تا میدون تاکسی. باز من اومدم اینجا که یه ذره پول به همون روشی که گفتم روش اشتباهی و اصلا به شما پیشنهاد نمی‌کنم، با کارت ایرانی اینجا بکشم و لیر بگیرم، به خاطر اینکه باز حالا تو این چند ساعت یه موقع پول بیشتر نیاز نداشته باشم. یه ذره توی خیابون استقلال چرخیدیم، توی فروشگاه‌های مختلف تا رسیدیم به این کلیسای جالب و تاریخی، کلیسای سنت آنتونی پادوا که سال 1912 توی منطقه بیوغلو استانبول ساخته شده، کلیسای کاتولیک رومی. یه بازدید کوچولی از این کلیسا داشتیم، البته داخل خیلی نتونستیم وایسیم چون حداقل اون تایمی که ما اونجا بودیم یه بوی شدید حالت تینر وجود داشت و شاید فقط چند ثانیه تونستیم از اون معماری داخل دیدن کنیم. وقت نهار شده بود و برای نهار اومدیم این رستوران که چند روز بود داشتیم می‌دیدیم و دوست داشتیم امتحانش کنیم. رستوران پوتیتوس که سیب زمینی یا مغز پخت میشه، داخلش کره میزنن و 4 تا از این مخلفاتی که می‌بینید رو میتونید انتخاب کنید و داخلش قرار بدن. بعد از نهار اومدیم فروشگاه‌های سوک اگه اشتباه نکنم، یه سری سوپرمارکت‌های کوچیک‌تر زنجیره‌ای که شاید گفتیم اینجا بتونیم یه سری چیزای خاص‌تری رو پیدا کنیم که فروشگاه بزرگ نباشه. ما دوباره برگشتیم هتل که دیگه چمدونامو رو گرفتیم و حالا یه سری خریدایی که الان انجام شده و گذاشتیم توی چمدونامو نگه داشتم. من مخصوصا پرواز رو یه جوری گرفتم برای برگشت یه تایمی داشته باشیم از این روز آخر هم بشه استفاده کرد. خیلی در پروازات شما می‌بینید برای برگشت مثلا ساعت 10-11 ممکنه که برای برگشت باشه. به نظر من خوب نیست، یعنی شما که خب ساعت 12 باید اتاقو قاعدتون تعمیر بدید.
یه جوری بگیرین که مثلا ساعت 5 بعد از ظهر به بعد باشه که با هتل بتونید هماهنگ کنین، چمدونتون بسپارین، باز برین یه چند ساعت 4-5 ساعت چرخی بزنید و بعد برگردین چمدونتون بگیرید. به هر حال ما برگشتیم هتل. الان چند تا راه داریم که بریم فرودگاه، چون فرودگاهش خیلی بوده. مثلا فرودگاه جدید استانبول، یکی از این راه‌ها اینه که من فکر می‌کنم با مترو میشه دوباره برگشت. نپرسیدم از دوستان، یکی هم یه چیزی گفتم زیاد شاید درست متوجه نشدم، گفتم نه نمیشه با مترو برگشت، ولی فکر می‌کنم با همون راهی که ما اومدیم بشه برگشت. راه دومی که پیشنهاد کردن این بود که ما با همین ماشین هتل بریم بدون تاکسی، از اونجا اتوبوس‌ها با نفر 75 لیر ما رو میتونن ببرن تا فرودگاه. یعنی اتوبوسایی هستن که با اتوبوس‌های شهری و اینا یه ذره قیافشون فرق می‌کنه، شبیه مثلا اتوبوس وی آی پی بین شهری خودمونه. نفر 75 لیر ما رو ببرن فرودگاه. راه سومش اینه که من با خود هتل که هماهنگ کردم تاکسی فرودگاه هستن که برای یک ماشین 400 لیر دیگه فیکس شده، یعنی عدد بالا پایین نمی‌کنه چونه بزنن. 400 لیر تا فرودگاه ما رو میبرن، دیگه فرق نمی‌کنه مثلا 2 نفر باشین 3 نفر باشین هر چند نفر، ماشین رو 400 لیر در اختیارتون داریم. تاکسی فرودگاه رفتیم به سمت فرودگاه و تقریبا یه چیزی حدود نیم ساعته رسیدیم به فرودگاه. یعنی از جایی که ما بودیم نزدیکای میدون تقسیم تا فرودگاه، در حالتی که خب هیچ ترافیک و هیچ ایستی هم نداشتیم، نیم ساعته به اونجا رسیدیم. پروازمون ساعت 9:30 شب بود و بعد از اینکه چمدونامون تحویل دادیم و پاسپورتامون چک شد و از گیت رد شدیم، حالا 4-5 ساعت فرصت داشتیم که توی این فرودگاه بزرگ و قشنگ بچرخیم. توی تایمی که ما داشتیم برمیگشتیم، چون چند تا ایونت مختلف بود، یکی نوروز بود، دومی که رمضان بود و این باعث شده بود که برنامه‌های مختلف و آفرهای مختلفی توی فری شاپ و جای مختلف فرودگاه در جریان باشه. Merhaba. Merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Teşekkürler. Nereye gidersiniz? Teşekkürler. این باید بگم که وقتی که شما از گیت رد میشین دیگه تمام عددات توی فری شاپ و جاها و رستوران‌ها یورو هستش، یعنی شما باید با بابت هر خریدی که میخواین انجام بدین قیمت رو به یورو ببینید و اعلام میشه بهتون. میخوام بدونم که شماره‌گیری چیه؟ این زبان جالبه که فارسی هم داره. چون من یه ذره زود اومدم میگه که ساعت 8 دوباره برگرد تا شما گیت موشی هست. بریم یه ذره مغازه‌ها رو بگردیم. فروشگاه لوازم دیجیتالی چیزای جالبی داشت، ولی خب چیزی که بود هر جایی که میرفتی این رو متوجه میشدی که قیمت ها مخصوصا چیزای دیجیتالی، حتی گوشی و چیزای دیگه خیلی از ایران گرونتره. یعنی حتی اگه آیفون و غیره رو شما توی ایران تهیه کنی، به نظر من با رجیستر شاید قیمتش از اینجا پایین‌تر باشه. ما اینجا 2 تا بازشک گردنی گرفتیم برای اینکه تو پرواز اذیت نشیم و هر کدومش 3 یورو بود. کم کم ساعت پرواز ما داشت میرسید و آخرین چیزی هم که توی فرودگاه گرفتیم 2 تا چایی و 2 تا کیک بود که هزینه اینها شد 230 لیر. یعنی کلا خوردنی ها هم خیلی توی فرودگاه گرونتر از توی شهر.
ساعت از پرواز گذشته بود که شام ما رو برامون آوردن، جوجه کباب با برنج گرم. در نهایت بعد از 3 خورده ساعت رسیدیم تهران و اینجا قسمت آخرین برنامه تموم میشه. ممنون از شما که این برنامه رو دیدین. سری برنامه‌های استانبول در 5 اپیزود قرار گرفته که شما میتونید توی صفحه و توی پلیلیست قسمت‌های قبلی رو هم ببینید. خیلی ممنون میشیم اگه لایک کنید، سابسکرایب کنید و هر سوالی، هر صحبتی که داشتین تو کامنت بنویسید، من حتما جواب میدم. در اینجا شما در بالا سمت راست ویدئوی یک سفر دیگر میبینید و در پایین سمت راست هم پلیلیست کامل برنامه‌های وقت سفر که سفرهای ما به جای مختلف هستش رو میتونید ببینید. همیشه به سفر باشین. خداحافظ.